سلام، امیدوارم حال دلت خوب باشه. من ابوالفضل رادمنشم. این ویدیویه برای راحت‌تر کد نویسی کردن اتصال یک ویو از قسمت طراحی به قسمت منطقی یا همون کاتیلمونه. یک سری توضیحات میخوام خدمتتون عرض کنم. این توضیحات رو میتونید رد کنید و برید جلو، ولی اگر میخواید بدونید که واقعا این ویدیو چقدر میتونه ارزشمند باشه و ارزش این آموزش رو متوجه بشین، بهتون توصیه میکنم توضیحات رو ببینید. اگر یادتون باشه خیلی قبلتر، زمانی که ما میخواستیم یک ویو رو از قسمت طراحی بیاریم به قسمت منطقی، یعنی من یک قسمت طراحی XML داشتم، یک سری ویو داخلش داشتم و میخواستم بیام داخل مثلا کلاس کاترینم اونو یک سری تغییرات درش بدم. می اومدم از دستوری تحت عنوان find view by ID استفاده میکردم. خب چه اتفاقی میافتاد؟ من باید به ازای هر ویو یک بار find view by ID میزدم. چه مشکلی داشت؟ مشکل این بود که زمانی که ویوهای من زیاد میشد، find view by ID های منم زیاد میشد و این باعث میشد که چه اتفاقی بیفته؟ خود به خود خوانایی کد من کمتر بشه و همینطور زمانی که من برای کد نویسی انجام میدم یا میذارم خیلی بیشتر بشه. اومدیم جلوتر، تیم توسعه اندروید میشه گفت ابزاری رو برای ما آورد تحت عنوان ویو بایندینگ. گفت بیاید به جای فایند ویو از ویو بایندینگ استفاده کنیم. خب ویو بایندینگ چجوری بود؟ اینجوری بود که من می اومدم یک بار در قسمت گردلم یک فیچری تحت عنوان ویو بایندینگ رو فعال میکردم و به ازای هر قسمت طراحیم که به قسمت منطقی متصل میشد یک بایندینگ میساختم و از اون بایندینگ استفاده میکردم. اگر نمیدونید ویو بایندینگ رو چجوری فعال کنید و ازش استفاده کنید، قبلا یک ویدیو ضبط شده و در کانال یوتیوب ما قرار گرفته که لینکش رو در دیسکریپشن قرار میدیم تا بتونید به راحتی ببینید. با فرض اینکه شما ویو بایندینگ رو میشناسین، ویو بایندینگ اینجوری عمل میکرد که من یک اسمی بهش بدم، مثلا من اینجا بهش گفتم بی و صدا میزدم، یک دات میزدم و الان دسترسی داشتم به ویو هام داخل قسمت منطقی. این سیر تکاملی این قضیه بود. حالا مشکلی که این بایندینگ داره اینه که وقتی که من مجددا ویوهای زیادی داشته باشم و نیاز داشته باشم که بیام و این ویوهامو تغییر دیتا بدم، نیاز دارم که هی بنویسم بی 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 بی، یا حالا مثلا خیلی جا می نویسیم بایندینگ برای اینکه خوانایی بهتری داشته باشه. فرض کنید کلی ویو رو اومدی تغییر دادید، هی اومدی نوشته بایندینگ بایندینگ بایندینگ. خب مثل قبل نه، ولی خب هنوز خوانایی کد رو میاره پایین، وقت شما رو میگیره و حتی این تکراره میتونه برای شما اذیت کننده و آزاردهنده باشه. راه حل چیه؟ راه حل اینه که ما یک دستوری داریم در زبان کاترین تحت عنوان وی. چی کار میکنه؟ یک بلاک میسازه و ورودی که بهش میدیم رو کاری میکنه که زیر مجموعه هاش به صورت محلی شناسایی بشن. یعنی چی؟ یعنی به جایی که من بنویسم بی دات و حالا اون مشخصه ها و زیر مجموعه هایی که مثلا بایندینگ داره، یک بار میام به ورودی این دستور بیو پاس میدم، یک بلاک براش میسازم و کد نویسی ما داخل این بلاک انجام میدم. این باعث میشه که چه اتفاقی بیفته؟ باعث میشه که اگر من نیاز به ویو هام داشته باشم داخل این بلاک، دیگه نیازمند نوشتن بی نباشم و به راحتی به این ویو هام دسترسی داشته باشم. ببینید می‌نویسم t3.text مساویه با فلان. اما اگر این کارو نمی‌کردم باید چی می‌نوشتم؟ b.t3.text مساویه با فلان. تغییر در یک ویو یا یک مثال زیاد خودشو نشون نمیده، اما وقتی یک پروژه واقعی باشه و در پروژه های واقعی ما ویوهای متعدد داریم، باعث میشه که این بی زیاد بشه. معمولا ما داخل پروژه های واقعی از یک بی استفاده نمی کنیم. مثلا می نویسیم بایندینگ برای اینکه خوانایی کد بالاتر بره و اگر برنامه نویس دیگه هم اومد خیلی راحت تر بتونه متوجه بشه این بی اشاره میکنه به اون بایندینگه، پس می نویسیم بایندینگ و حالا این نوشتن خود بایندینگ زمان بره یکم آزاردهنده است و این روش میتونه خیلی خیلی کار شما رو راحت تر بکنه. این کل این آموزش بود.
این آموزش با وجود اینکه خیلی ساده است اما خیلی میتونه کاربردی باشه و حتما بهتون پیشنهاد میکنم که ازش استفاده کنید. نکته دیگه نمونده، اگر نظر، انتقاد یا پیشنهادی دارید در قسمت کامنت های همین ویدیو در یوتیوب به ما اطلاع بدید تا حالا ما اون انتقاد رو بهش رسیدگی کنیم، به اون سوال جواب بدیم و بتونیم ویدیوهای بهتری براتون منتشر کنیم. ممنون از زمانی که برای مشاهده این ویدیو صرف کردیم.